دوست داشتن؟ دوستش داشتم یا نداشتم؟ اینو نمیدونم. اما بعدن فقط حسادت و کینه برام موند. بعد از مردن مامانم، بعد از بیرون کردنم از خونه، بعد از کار پیدا نکردنم، من مقصر همه چی و حاله میدونستم. حالا این که اتفاقا به خاطر خودم بود یا هم اینا توی تقدیرم نوشته شده بود. حمزه، من اتفاقی وارد خانوادتون شدم. من هیچی در این مورد نمیدونستم. اما وقتی حالا رو خندون و خوشحال و موفق دیدم، آتیش درونم شعله ور شد. یه جوری شعله ور شد که من تصمیم گرفتم اون رو نابودش کنم. داری دروغ میگی. به جای قبول کردن دروغم تو چرا واقعیت خودتو قبول نمی کنی؟ همین که تو حالا رو واقعا دوستش داری، اینقدر دوستش داری که میخوای براش فداکاری کنی. عشق فداکاری داری دیگه، نه؟ حمزه لطفاً تو خودتو بشناس. این نهایت عشق پسر. وقتی فقط خوشحالی محبوبت برات مهمه. همین که اون پیشمون نباشه ولی خوشحال باشه. تو هم برای خوشحالی حاله به این نتیجه رسیدی مگه نه؟ وگرنه دست روی دلت بذار و جواب سوالمو بده که اگه از حال دور باشی میتونی شاد زندگی کنی؟ شادی اصلا ولش کن. من که فکر میکنم حتی تو نمیتونی زنده بمونی. حمزه خودتو دریاب، خودتو بشناس. وقتی انسان خودشو بشناسه پس هیچی براش نامفهوم نمیمونه. این اسم ماست حاله. اصلا طالگاهی به اسممون دقت کردی؟ جایی که حمزه تموم میشه از اونجا حاله شروع میشه و از جایی که حاله تموم میشه از اونجا حمزه شروع میشه. وقتی دستمو گرفتی و قهرمان من شدی، وقتی دیگه از هیچی نترسیدم، تو می اومدی کنار من وای میستادی. وقتی منو مسجد بردی و خدا رو شاهدمون کردی و بهم عزت بخشیدی، همون لحظه من عاشقت شده بودم. خب چی میشد؟ من میمردم؟ نه. یعنی تو رو تنها میذاشتم؟ من به این راحتی ها نمیمیرم. ولش کن. ولش نمیکنم.
اصلا چرا ول کنم؟ ولش کن، قلقلکم میاد. ممنونم خورم. منو ببخش. تو که اصلا به همون چیزی نگفتی. حالا خدا رو شکر خاله بهمون زنگ زد، ما هم بدو اومدیم اینجا. حالا اومدید نه؟ خوش بگذرونید. من که خیلی استرس گرفتم، نمیدونم چی میشه. حواست به بیرون باشه، چک کن ببین چیزی کم و کس نباشه. خب سریع. سلام. الو. بعداً تماس میگیرم. بیا یه سلفی بگیریم. از گوشی خودت بگیر. خیلی به تبریک میگم عزیزم. داداش شما کجا بودین؟ من امروز اصلا ندیدمتون توی خونه. چون داداشت درگیر کارای مراسم نامزدیته. برو عروسو ببرید. بیا عزیزم، بیا بریم. بیا. زود باشه، حلقه رو دستش کن. مبارک باشه. به شما مبارک باشه. مبارک باشه. به شما مبارک باشه. بخندی؟ چی شده پسر؟ چی داری میبینی؟ داداش الینا عکس نامزدی دوستشو پست کرده. بیا ببین. کجاست ببینم؟ بگیرش، خودت ببین. کجا؟ وقاص چرا انقدر به هم ریخت؟ وای خدای من. حلقه دستت کردی؟ ببینم الان ور دلش نشستی. اگه اون عکسو ندیده بودم منو میخواستی همینجوری بازی بدی؟ همه چی رو دیدی. خب اینم میدیدی که من تو چه دردسری افتادم. مزخرف نگو رومی. من خونتون میام و پلیسم با خودم میارم. از خدا بترس وقاص. لطفا این اشتباهو نکن. به من گوش کن. من با یه نقشه حساب شده این حلقه رو دستم انداختم. فقط چند روز تحمل کن. مامان یه خورده حواسش از من پرت بشه. اون پسرم اینجا نیست، خارج زندگی میکنه. فقط یه چند روزی صبر کن. بعدش با آرامش میشینیم و برای این مشکل یه راه حلی پیدا میکنیم. رومی دخترم بیا بیرون.
همه پایین منتظرتم. فقط من بعدا باهات حرف میزنم. ما با آرامش با هم حرف میزنیم و لطفاً تو هم بهم اعتماد کن. باشه مامان اومدم. من بعدا باهات حرف میزنم باشه؟ فعلا. هی حواست کجاست؟ ببخشید یه لحظه. بله. اون پسری که همیشه با من میومد اون اینجا نیومده؟ همونی که پریروز باهاتون بود؟ نکنه ولتون کرده رفته؟ سوالی که پرسیدم و جواب بده. ببخشید خانم من ندیدمش. من حداقل باید آدرس خونه‌اش رو میپرسیدم. اما اگه اونجا میرفتم چی کار میکردم؟ آخه هیچ مدرکی ندارم بهش نشون بدم که من کیم. فقط 2 روز تا جمعه مونده. اگه نگاه روی نگاه کنم، نه رومی، این یه گناه خیلی بزرگیه. اما با کاری که من کردم ثوابی هم به دست نمیارم دیگه. اگه بخوام جلوی ماشین خودم رو بندازم چه؟ الو کجا موندی فامیل جون؟ من حتی چند تا لباسم انتخاب کردم. بیا دیگه سریعتر بیا. باشه 17 تا تماس بی پاسخ از رسول. وای الو رسول چی شده؟ خیر باشه. رومی کجاست؟ رومی که مدرسه است. مدرسه؟ من اونو توی خیابون دیگه دیدم. داشت پیاده کدوم گوری میرفت؟ سلام فامیل جون. چی شده شهناز؟ همه چی خوبه؟ معذرت میخوام من باید برم. چه عجله‌ایه؟ کجا؟ یکی از اقواممون فوت شده. رسول زنگ زده بود. وای نه. من تو رو برسونم؟ نه من ماشین دارم. تو ببین حالا یه روز دیگه خرید میکنیم.